سلام به همگی، خیلی خوش اومدین به کانال یوتیوبم. من پانتام. امیدوارم که هر کجا که هستین حالتون خوب باشه. هفته گذشته راجع به تو، شما و ایشون صحبت کردیم و قرار بود که تو این قسمت دوم درس چند تا واژه خاصی رو با هم ببینیم. امروز یه سری افعال یاد میگیریم یا مرور میکنیم و این افعال دو گروهن: افعال عادی و معادل رسمیشون. این درس برمیگرده به یه مقاله‌ای که سال 2018 تو وبلاگم نوشتم. 8 Tato phrases to sound polite in Persian. زیر این ویدیو لینک میکنم براتون. ولی دوست داشتم که محتوای این مقاله رو به صورت شفاهی بهتون توضیح بدم، چون این افعال بسیار کاربردی‌اند و به طور روزمره استفاده میشن. خوبه که گوشتون آشنا بشه. اگر عضو این کانال نشدین لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنین و حالا شروع میکنیم. خب تو این درس این افعالی که سیاه هستن افعال عادی هن. وقتی شما اول فارسی یاد میگیرین این افعال رو یاد میگیرین. معادل رسمیشون آبیه. اینا خیلی رسمی و مؤدبن. وقتی که این افعال آبی رو به کار میبریم در واقع داریم طرف مقابل رو میبریم بالا، بزرگشون میکنیم و خودمون رو نمیبریم بالا، حتی شاید یک کمی کوچیک کنیم. ولی این بازی تعارفه. Just to be perfectly clear, the verbs that are in blue are just to show respect to the person that you're speaking to, and these are the deferential or honorific versions. Essentially, you're putting someone in a higher position and making yourself seem more humble, but these are just formalities. They're not in any way, don't take them literally. It's just part of the culture and it's just a formality. آمدن to come که معادل رسمیش میشه تشریف آوردن. این کلمه تشریف یا تشریفات it's like formalities or ceremonies. بعضی جاها شاید ببینین تشریفات یا تشریفاتی که it's like VIP. بنابراین این تشریف آوردن it's literally like bringing ceremonies, or sometimes I think of it as like bring your VIP kind of self in that kind of way. It sounds very formal. It's just, politeness. مثلا به دوستم میگم بیا خونم. Come over to my house. ولی وقتی میخوام مؤدب باشم مثلا به همسایم خیلی رابطه نزدیکی نداریم و میخوام مؤدب باشم میگم تشریف میارید خونمون. Like, would you like to come to our house? Are you coming to our house? یا دم در وای نستین. تشریف بیارید داخل. Don't stand at the door. Like, please come in. به دوستم چی میگم؟ میگم بیا تو. ولی وقتی میخوام احترام بذارم میگم تشریف بیارید. رفتن to go و تشریف بردن. پس بازم این کلمه تشریف هست. Literally to take your ceremonies or like to take your VIP self. That's how I think of it sometimes. به دوستم میگم کجا میری؟ Where are you going? ولی اگر من بشینم تو تاکسی راننده که میخواد به مسافرش احترام بذاره میگه کجا تشریف میبرید؟ Right? Where are you going? Politely. کی تشریف میبرید کانادا؟ When are you going to Canada? مثلا من اینو به رئیسم میگم چون میخوام احترام بذارم بهش، میخوام ببرمش بالا. ولی به دوستم چی میگم؟ کی میری کانادا؟ ماندن که به فارسی گفتاری میشه موندن to stay و تشریف داشتن. هنوز سر شبه، یک کم دیگه بمون.
It's still early. Stay a little longer. مثلا به دوستم میگم کجا میری؟ بمون. ولی اگر مثلا من همسایه‌مو دعوت کردم خونم و میخوام مؤدب باشم میگم هنوز سر شبه. تشریف داشته باشید. So it's still early. Like please stay a while longer. یا بودن to be or to stay و باز هم معادل رسمیش همون تشریف داشتن. مثلا به دوستم میگم فردا خونه ای؟ Are you home tomorrow or are you gonna be home tomorrow? یا فردا خونه تشریف دارید؟ Are you gonna be home tomorrow? این خیلی مؤدبه. اگر برم اداره میپرسم آقای آریانپور تشریف دارن؟ Is Mr. Aryanpur here? Is he present? و من دارم احترام میذارم به آقای آریانپور. خب این نکته خیلی خیلی مهمه که کل این افعال با تشریف ما همیشه برای طرف مقابل میگیم یا طرف مقابل به ما میگه ولی هیچ وقت ما از طرف خودمون نمیگیم. منظورم چیه؟ این ساعت چند تشریف بیارم؟ این غلطه چون من دارم از طرف خودم صحبت میکنم. What time should I come? نمیگم ساعت چند تشریف بیارم. چی باید بگم؟ وقتی از طرف خودم صحبت میکنم میگم خدمت رسیدن یا خدمت کسی رسیدن. This is literally to arrive at someone's service. مثلا من به دوستم میگم ساعت چند بیام؟ What time should I come? ولی اگر با استادم دارم صحبت میکنم میگم ساعت چند خدمتتون برسم؟ What time should I come? Literally, what time should I arrive at your service? Right? ساعت چند خدمتتون برسم؟ دارم به استادم احترام میذارم. به زودی میرسم خدمتتون. I'll come soon. Literally, I'll arrive at your service soon. رفتن to go or to leave و وقتی برای خودمون از طرف خودمون صحبت میکنیم رفع زحمت کردن. Literally to remove an inconvenience. مثلا من رفتم خونه دوستم و میگم دیر وقته من دیگه برم خونه. It's late, I should go home. ولی اگر همسایم منو دعوت کرده میخوام مؤدب باشم میگم دیر وقته من دیگه رفع زحمت میکنم. It's late, I should go. Literally, I should remove myself as an inconvenience, right? So it's kind of like, oh, I'd better get going, or I should be on my way, or like, I don't want to overstay my welcome. I should, head out. It's very polite. گفتن, to say و عرض کردن, to say something respectfully از طرف خودمون. مثلا یه بار تو تاکسی من نشنیدم کرایه چند بود و راننده گفتن عرض کردم 20 تومن. So like I respectfully said 20 تومن. گفتن to say فرمودن literally to order or command. این از طرف مقابله. این شاید این کلمه فرمودن آشنا باشه براتون. چون بفرمایید از فرمودن میاد. فرمودن are infinitive, the present stem فرما and then بفرمایید. میدونیم که بفرمایید کاربرد زیاد داره ولی ترجمه کلمه به کلمهش or like the literal translation is command me. آقای آریانپور فرمودن که امروز وقت ندارن. Mr. Aryanpur said or commanded that he didn't have time today.
مثلا من برای آقای آریانپور کار میکنم و از طرف ایشون صحبت میکنن و احترام میذارم. آقای آریانپور فرمودن، نمیگم گفتن. و اینجا اگر دقت کنین هم گفتم آقای آریانپور فرمودن که امروز وقت ندارن، سوم شخص جمع، چون دارم احترام میذارم. اینو هفته گذشته دیدیم برای ایشون. یا ایشون فرمودن که بعداً زنگ میزنن. He or she said, commanded, that he or she would call later. Right? فرمودن که زنگ میزنن، سوم شخص جمع برای ایشون. پس من وقتی از طرف خودم صحبت میکنم میگم عرض کردن و طرف مقابل فرمودن. So you respectfully say something and someone else commands or orders you. این مثال شاید کمک کنه که یادتون بمونه. چند سال پیش با دوستام رفتیم یه هتل و اون اول که داشتیم با پذیرش صحبت می کردیم داشتن همه چیز رو توضیح می دادن. مثلا رستوران اینجاست، کافه اونجاست، صبحونه این ساعته و تشکر کردیم و میخواستیم دیگه بریم به سمت اتاقمون. دوستم برگشت پرسید فرمودین رستوران دست راسته؟ You said or commanded the restaurant was on the right. Right? فرمودین چون داره احترام میذاره و پذیرش گفتن عرض کردم. That's what I respectfully said. Right? از طرف خودشون گفتن عرض کردم. یا بازم گفتن و امر فرمودن. To decree, this is literally to command an order. مثلا خیلی اتفاق افتاده که با یه شاگردی دارم کلاس رو هماهنگ میکنم و میپرسم کی وقت داری یا چه ساعتی وقت داری و یه شاگردم که میخواست مثلا خیلی به من احترام بذاره گفت هر وقت شما امر بفرمایید. So anytime you command or order, right? داره به من به عنوان استاد احترام میذاره. یا یه بار به شاگردم گفتم یه خواهشی دارم ازت. I have a favor to ask you. و شاگردم گفت شما امر بفرمایید. So, you just name it. Just say whatever it is that you need. So it's literally just command it, just order it. It's very polite. یا اگر برین رستوران سفارشتون رو بدین بعد سفارشتون تموم میشه بعد شاید گارسون بپرسه امر دیگه ای نیست. Is there anything else? Like, is there another order? و شما میتونین بگین عرض دیگه ای نیست. Like, no, there's nothing else. Thank you. خیلی مؤدبه. پس برای فعل عادی رفتن برای طرف مقابل میشه تشریف بردن و برای خودمون میگیم رفع زحمت کردن. برای فعل آمدن طرف مقابل تشریف آوردن و برای خودمون خدمت رسیدن. گفتن برای طرف مقابل فرمودن و برای خودمون عرض کردن. اینم از درسمون. امیدوارم که مفید بود. اگر براتون جدید بود شاید یک کم زمان ببره تا خوب جا بیفته ولی اشکالی نداره. فکر نکنین که به ایرانیا بر میخوره اگر یه موقعی این فاعل رو نگفتین یا درست استفاده نکردین. ایرانیا خوشحال میشن وقتی میبینن که یکی داره فارسی یاد میگیره و اصلا این انتظار رو ندارن که شما به عنوان زبان آموز بگین تشریف بیارید یا عرض کردم. اگر بگین عالیه ولی شما در قدم اول
باید بتونین بفهمین. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردین. اگر کمکتون کرد لطفاً دکمه لایک رو بزنین. فعلا تا درس بعدی، خدا نگهدار.